بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل. مشتی پا بگیره این سینه زنی ها، پشت درب سردار بین ابوالفضل. محل زینبیه نگاه ارباب. مشتی پا بگیره این سینه زنی ها، پشت درب سردار بین ابوالفضل. محل زینبیه نگاه ارباب. بغیر من صائب مدد آقام حسین و کرم آقام ابوالفضل. بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل. عشق و زندگیمون یک دهه محرم کربلا بودیم. بین الحرمینا ما همه تو جمعه سینه زنا بودیم. عشق و زندگیمون یک دهه محرم کربلا بودیم. بین الحرمینا ما همه تو جمعه سینه زنا بودیم. ای خدا چی میشه صبح آرزوها ناگهان برایم. ای خدا چی میشه صبح آرزوها ناگهان برایم. دوره فراقه یادگار زهرا مهدی به سراید. دوره فراقه یادگار زهرا مهدی به سراید. دوره فراقه یادگار زهرا مهدی به سراید. یادگار زهرا مهدی به سراید. بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل. مجدود حسینم مدیون ابوالفضل.